سلام و عرض ادب دارم خدمت تک تک حضار گرامی. ممنونم که وقتتون داده شد تا در خدمت شما باشم. با کسب از اجازه از کریستینای عزیز دوست دارم اول یه دعایی بکنیم با هم دیگه. در نام عیسی مسیح مطهر و پاک، تو را به ایثارت قسم می‌دهیم، تو را به ایثارت قسم می‌دهیم، همان گونه که از الطاف خود ما را بهره‌مند نمودی، خانواده و ملت ما را از چنگال مسلمین ظلم ستیز رهایی بخش و مکر شیوخ حیله‌گر را بر آنان آشکارا ساز و آنان را در نام پرفیضت به راه درستی و پاکی هدایت کن. آمین که تو حامی و هدایتگر مایی. آمین. ما دوست داشتیم این شعر هفته پیش وقتی که با دوستانمون تعمید می‌دیدیم براتون بخونیم که خب قسمت نشد. این هفته در خدمتتون هستیم. آن چیزی که از دل برآید بر دل نشیند. امیدوارم که به دلهای شما بشینه، چون من احساس میکنم اینا کلام خود عیسی مسیحه، نه سروده من. به نام آن که وجودم ز وجود پر وجودش به وجود آمده است. خوشا آنان که تحمیل تو گردند، خوشا آنان که تحمیل تو گردند، ز هر زشت و بدی آزاد گردند. خوشا آنان که از جام تو نوشند، ز آن نان حیاتت خرقه پوشند. خوشا آنان که رخسار تو بینند، درون قلب خود تنها تو بینند. خوشا آنان که دائم بیقرارند، پناهی جز پناه تو ندارند. خوشا آنان که جویای تو باشند، خوشا آنان که جویای تو باشند، به روی دار اما با تو باشند. خوشا آنان که هر دم با تو باشند، درون بند اما با تو باشند. خوشا جمعی که جمله از تو گویند، خوشا جمعی که جمله از تو گویند، به هر جمله ز ایثار تو گویند. خوشا آنان که عیسی یارشان دید، خوشا آنان که عیسی یارشان دید، خدایی چون مسیحا یارشان دید. خوشا جانی که جانانش تو باشی، خوشا دردی که درمانش تو باشی. کاش در دهکده عشق فراوانی بود، در بازار محبت کمی ارزانی بود. آنان که غرق در ظلم و خیانتند، ما را به جرم عشق تو بردار میزنند. آنان که غرق در ظلم و خیانتند، ما را به جرم عشق تو بردار میزنند. گویند که ما برتر و افضل ز جهانیم، حاشا که ملخ‌خوارند و سالوس زمانند. افسوس و صد افسوس که گویند محمد پیغمبر خاتم بود و پاکترین است، حاشا که محمد همش ظلم و فریب است، حرفای خدایش هم از جنگ و ستیز است. گویند که او عارف وحی است، ولیکن گویند که او عارف و واقف به زمان است، هیهات که او حیله‌گر و بزچران است. گویند که او حامل وحی است، ولیکن وحیش همه زاییده افکار یهود است. گویند که او بت‌شکن خانه کعبه است، گویند که او بت‌شکن خانه کعبه است، هیهات که خود بنده بتخانه کعبه است. بیا عیسی، بیا عیسی شرابی دیگرم ده، بیا عیسی شرابی دیگرم ده، ز آن نان حیاتت باورم ده. بگو عیسی که تو فرمان روایی، بگو عیسی
که تو فرمان روایی، جهان در دستت است و تو خدایی. یگانه هستیم، تنها تو هستی، شراب مستیم، تنها تو هستی، درون قلب تنهایم تو هستی، خدای بیکسای عشق پرستی، خدای عاشقان جان به دست. به افتخار خودت.